برای چی با اون رفته بودی؟ بابا اینقدر گیر داد که مجبور شدم یعنی برم. هر کی بهت گیر بده تو هم بلافاصله میری دیگه، نه؟ عقلت سر جاشه؟ همون عقلم تکون خورده مهوش. بدون اجازه شوهرت میشینی تو ماشین یه مرد غریبه و باهاش میری؟ آره؟ اون گفت دوستته و من هم مثل زنداداششم. من کی گفتم اون دوستمه؟ بعدم اگه گفته بودم بازم باید اول از خودم اجازه میگرفتی. باشه بابا، اشتباه کردم. دفعه دیگه نمیرم. دفعه دیگه نمیری چیه؟ اینه اینقدر برات ساده است؟ سختش نکن دانیال. معلوم نیست یه دفعه چت شده. چم شده؟ حرف نزن، از دهنه داره خون میاد. خون نمیاد، داره میجوشه. من دارم میجوشم. بعدم تو میگی من یه چیزیم شده. منم میگم تو یه چیزیت شده. اینجا چه خبره؟ یه بار از مهربونی میگی باشه، یه بار به خاطر اصرار قبول میکنی. بهم بگو چه دلیلی داره که بگی دختر خوبی هستی؟ یعنی من خوب نیستم؟ خوبی، خیلی هم خوبی، ولی کارایی که میکنی خوب نیست. نمیدونستم اگه رفتم تو ماشین یکی نشستم یا با یکی معاشرت کردم این رفتارهای بد و ماما میکنی. آخه چه اشتباهی کردم؟ اصلا میفهمی داری چی میگی؟ اینا دلیل نیستن، چش سفیدی هن. یه دختر به خاطر چاپلوسی یه مرد کوتاه نمیاد یا با وجود گیر دادن و اصرارش جرأت داره بگه نه. اون دختری که جرأت نگفتن داره، اون کجاست؟ اون دختر دیگه نیست. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.